همه چیز مرتبه زهرا جان؟ میخوام با عمو جان صحبت کنم. الان بعد از کلی تقلا خوابش برده، ناراحت صنمه. چیزی شده دخترم؟ چرا اینقدر نگرانی؟ منم برای صنم ناراحت و نگرانم. نره دخترم، میفهمم. فقط تو نیستی که نگران این موضوعی، هممون نگرانیم. به هر حال هر موضوعی که هست میتونی فردا باهاش صحبت کنی. باشه؟